گزارش کمیته تحقیق مجلس عراق نشون میده که هیچ مدرکی مبنی بر وجود فعالیت‌های سیاسی و یا امنیتی در محلی که سپاه پاسداران به بهانه وجود مرکز اسرائیلی در اربیل موشکباران کرده به دست نیومده. سوران خاطری از اربیل کردستان عراق گزارش میده. این کمیته حقیقتی‌ها پس از حمله موشکی 22 اسفند سپاه پاسداران به اربیل تشکیل شد و روز گذشته گزارش خودش رو در رابطه با این حمله به دستگاه‌های زیربط ارائه کرد. سپاه پاسداران ادعا کرده بود که یک مرکز اسرائیلی رو در این حمله هدف قرار داده. ایرج مسجدی سفیر ایران در بغداد هم اواخر فروردین گفته بود که حمله به ویلای شیخ بازکریم پاسخ به عملیات اسرائیل در داخل ایران بوده که از اقلیم کردستان صورت گرفته. اما طبق گزارش کمیته حقیقت‌یاب هیچ مدرک و یا ابزاری که ثابت کنه در این ویلا فعالیت‌های امنیتی و حتی سیاسی انجام می‌شده به دست نیومده. گزارش کمیته حقیقت‌یاب اضافه کرده که این حمله نقض آشکار حاکمیت ملی عراق بوده و قربانیان اون هم میتونن برای درخواست غرامت مادی و معنوی از ایران اقدام کنند. شاخوان عبدالله معاون دوم مجلس عراق هم به تلویزیون روداو گفت که سازمان امنیت و امنیت ملی عراق هم در این کمیته حضور داشتند و ایران هم به طور رسمی در مورد ادعای خود مبنی بر وجود مرکز اسرائیلی در این ویلا عراق را مطلع نکرده. به گفته شاخوان عبدالله این گزارش از وزارت خارجه عراق هم درخواست کرده تا اقدامات لازم رو برای محکوم کردن این حمله موشکی در سازمان ملل انجام بده. خبرگزاری رویترز چند روز پس از این حمله موشکی به نقل از مقامات عراق و ترکیه گزارش داد که طرح اقلیم کردستان برای توسعه بخش نفت خود و انتقال گاز به ترکیه و اروپا دلیل خشم ایران و این حمله موشکی بوده. سوران خاطری، صدای آمریکا، اربیل.